سلام و عرض ادب به همراهان گرامی کانال شهر خورشید. امیدوارم امروز با کلی انرژی مثبت بتونین تا آخر این تحلیل با ما همراه باشین. موضوع این تحلیل صحبت‌ها و فرامین دیروز رهبر انقلاب هست که در واقع نقطه عطفی در سیاست خارجی و امنیت ملی ایران شمرده میشه. پس لطفاً با دقت به این تحلیل گوش بدین. رهبر معظم انقلاب اسلامی در مراسم سالگرد ارتحال امام خمینی رحمت الله علیه سخنانی ایراد کردند که فراتر از یک موضع‌گیری سیاسی یا تاکتیکی بود. این سخنان نقشه راه یک دکترین کامل تمدنی راهبردی رو برای هژمونی ایران ترسیم کرد. ابتدا به بخش اول سخنرانی می‌پردازیم. صنعت هسته‌ای ستون فقرات تمدن آینده ایران. رهبر انقلاب تأکید کردند که صنعت هسته‌ای فقط تولید برق نیست. این صنعت مادر بسیاری از فناوری‌های زیربنایی هست. از تجهیزات پزشکی گرفته تا فناوری هوافضا، از حسگرهای پیشرفته تا کشاورزی هوشمند، همه از صنعت هسته‌ای تغذیه میشن. این نگاه برخلاف تعریف ساده انگارانه غرب، صنعت هسته‌ای رو در بطن تمدن سازی قرار میده. جایی که علم در خدمت استقلال ملیه، نه در خدمت انحصارهای جهانی. غنیسازی اورانیوم تکنولوژی نیست، اقتدار استراتژیکه. در قلب این بیانات کلیدواژه غنیسازی قرار داره. همون موضوعی که در چند ماه گذشته بارها نسبت بهش هشدار داده بودم که خطر بزرگی از سوی آمریکا و نوچه‌های غرب زده داخلی ما رو تهدید میکنه. رهبر انقلاب با صراحت گفتند بدون غنیسازی صنعت هسته‌ای بیفایده است. این دقیقاً یعنی غنیسازی یک ابزار فناورانه نیست، بلکه یک ابزار بازدارنده، یک نشانه استقلال و یک اهرم چانه‌زنی در نظم جهانیه. این دیدگاه بسیار مهم و آینده نگران است. مثالی که ایشون زدن داشتن نفت ولی نداشتن پالایشگاه کاملاً گویای طرح شوم غربه. در واقع رهبر فرزانه ایران آخرین حربه غرب رو لو میده و اون چیزی نیست جز وابسته نگه داشتن ایران حتی در دل پیشرفت‌های فنی. در ادامه رهبری یک سوال اساسی مطرح می‌کنند. ایشون کل موجودیت سلطه‌گر غرب رو زیر سوال میبرند و یک سوال بزرگ مطرح میکنند. شما چه کاره اید؟ در واقع رهبر ایران با این پرسش به مشروعیت نظم سلطه حمله کرد. رهبر انقلاب در بخشی از سخنانشون پرسیدند شما چه کاره اید که درباره غنیسازی ملت ایران نظر میدین؟ این فقط یک جمله نیست. این چالش مستقیم به نظم ناعادلانه بین المللی هست. نظمی که آمریکا و رژیم صهیونیستی در اون دارای بمب هسته‌ای هستند، اما ملتی مستقل مثل ایران رو حتی از سوخت صلح آمیز محروم میخوان. این سخنرانی اگرچه در تهران ایراد شد، اما به زودی خواهیم دید که پژواک اون در ژنو، نیویورک و بروکسل هم شنیده خواهد شد. اما اوج سخنرانی رهبری رو در این بخش میتونیم ببینیم. تغییر استراتژی ایران به سمت استفاده از بازدارندگی فناوری هسته‌ای در عصر جنگ ترکیبی امروز. در دنیای امروز قدرت نظامی کافی نیست. رهبر انقلاب از ابتدای دوره رهبری خودشون با طرح مسئله بازدارندگی غیر مستقیم فناورانه مدل نوینی رو در ایران فعال کرده بودند. یعنی مقابله با تهدیدات با تکیه بر فناوری بومی، تولید دانش و نخبگان داخلی. این مدل هم پاسخ جنگ سخت هست، هم جنگ نرم، هم تحریم و هم عملیات روانی. نگرانی امروز دشمنان این هست که این مدل در بخش‌های مختلف از جمله موشکی، پهپادی، صنایع نظامی بالادستی به دست آوردن چرخه غنیسازی و غیره به خوبی کار کرده. و ترس اصلی اینجاست که دیروز رهبر ایران به صورت رسمی استفاده از این مدل رو در بخش بازدارندگی هسته‌ای تایید کردند. در همین راستا ایشون تأکید کردند که نخبگان ایرانی ستون استراتژی جدید هژمونی ایران بزرگ هستند.
اشاره ایشون به هزاران جوان دانشمند در حوزه هسته‌ای فقط یک تشویق نبود. این همون ارتش خاموشی هست که در پشت خطوط نبرد علمی نقشه بازدارندگی آینده ایران رو میسازن. قدرت نرم ایران دیگه در شعار خلاصه نمیشه. اکنون در آزمایشگاه‌ها، رآکتورها و مراکز فناوری در حال تکثیره. رهبر ایران در ادامه به یک موضوع مهم اشاره کردند و اون تفاوت ساختاری بین تمدن جدید ایران و یارانش در محور مقاومت با سایر ملت‌های منطقه. اینجا ایشون با بیان این موضوع که عادی سازی با صهیونیسم ننگ ابدی و خطای راهبردی سایر کشورهای منطقه و جهان هست، نشون دادند که مرز باریک بین داشتن استقلال و سرسپرده بودن حاکمیت‌ها چقدر باریکه. در ادامه رهبر انقلاب صریحاً به دولت‌های عربی هشدار دادند که تکیه به رژیم صهیونیستی نه تنها امنیت نمیاره، بلکه اونها رو با ننگ ابدی در تاریخ روبرو میکنه. ایشون تأکید کردند که عادی‌سازی روابط با اسرائیل در این تحلیل نه فقط یک خیانت اخلاقی، بلکه یک حماقت ژئوپلیتیکی هست. به همین دلیل هست که ایران با این موضع‌گیری جایگاه رهبری معنوی و راهبردی محور مقاومت رو تثبیت کرده و آینده درخشانی داره. نکته بسیار مهم دیگه در صحبت‌های رهبری ورود به بحث بسیار حساس اعلام موجودیت هژمونی ایران و یارانش در محور مقاومت هست. ایشون مطالبی رو بیان فرمودند که نشون میده ایران از منطقه گرایی به نظم چند قطبی جهانی رسیده. این بیانات تأکید میکنه که دیگه ایران تنها در سطح منطقه تعریف نمیشه. در این بیانات نه تنها ایران در کنار چین و روسیه بخشی از نظم جهانی نوین پسا آمریکایی هست، بلکه به زودی نقش جدیدی در بخش نظم ایرانی هم ایفا خواهد کرد. ایشون تأکید کردند که در چنین نظمی کشورهای مستقل با تکیه به منابع بومی و ائتلافهای جنوب جهانی دیگه ابزار دست هژمونی‌های جهان، خصوصاً استعمارگران گذشته نیستند. در انتها برای جمع‌بندی مطالب ایشون کافی هست به دکترین ارائه شده در بیانات رهبری دقت کنیم. طبق این دکترین، ایران در 3 سطح تمدنی، فناورانه و ژئوپلیتیکی نقشه راه جدیدی رو در پیش گرفته. 1. تمدنی، احیای استقلال معرفتی و هویتی. 2. فناورانه، ساخت زیرساخت بازدارندگی علمی. 3. ژئوپلیتیکی، بازیگری فعال در شکلگیری نظم جدید جهانی. رهبر انقلاب با یک سخنرانی قدرت ایران رو نه در آزمایش بمب، بلکه در اراده مستقل و توان فناورانه نشون دادند. و حالا نوبت ملت هست که بفهمن مقاومت فقط یک تاکتیک نیست، یک مدل تمدنی برای آینده دنیاست. خب خیلی ممنون که تا اینجا با ما همراه بودین. یادتون نره که از ما حمایت کنین و کانال رو به دوستانتون هم معرفی کنین. لطفاً چک بفرمایید که هنوز عضو کانال هستید یا نه. اگر نه، لطفاً عضو کانال بشید و دکمه زنگوله رو بزنید. بازم ممنونم. یا علی، خدا حافظ.